چرا شیعیان در کابل کشته میشن؟ چرا شیعیان در پاکستان کشته میشن؟ چرا شیعیان در عربستان پامال میشن؟ در کویت جاهای مختلف شیعیان مورد فشار شدید حکومت هایشان هستند. ایران به خاطر اینکه بر قدرت منطقه بشود ابزارهایی دارد. ایران قدرت ملیشه سازی دارد. ملیشه سازی مثلا در عراق اونجا حکومتش وقتی که ضعیف شد، بعد از صدام سقوط کرد، بعد حکومت که بعد از سقوط صدام به وجود آمد بسیار حکومت ضعیف بود، تازه پا بود. ایران این قدرت داره که بره اونجا پول خرج بکنه، سلاح‌های کوچیک بفرسته، اونجا چند نفر را مسلح بکنن که اونا برن به خاطر ایران این بر اون بر بعضی شرارت انجام بدن، یا در لبنان مثلا یک دایره مسلح بکنه. این قدرت داره ایران. در مثلا هر جایی که یک حکومتی ضعیف شد، اگر یک حکومت مرکزی قوی باشه مانند عربستان، مانند امارات، مانند بحرین، ایران این قدرت نداره اونجا بر ملیشه درست کنه. بله در جایی که حکومت ضعیف بشه، مانند فرض کنید افغانستان،